به احتمال 90% طلاق میگیرید. اگه بر اساس تحقیق آزمایشگاه عشق جان گاتمن این 4 رفتار خطرناک رابطت رو نابود میکنه. 1. انتقاد شخصیت محور. به جای گفتن مشکل حمله به شخصیت طرف مقابل بکنید. 2. تحقیر، توهین، تمسخر، حس برتری یا چشم‌قره رفتن احترام رو از رابطه میگیره. 3. دفاعی شدن، توجیه کردن، مقصر دونستن طرف مقابل، نپذیرفتن مسئولیت. 4. دیوار کشیدن، سکوت، قهر کردن، قطع ارتباط، فرار از گفتگو رابطه رو سرد و دور میکنه.